درود به دوستای خوبم. من امیرم و اینجا دایکست تراپیه. امروز قراره با هم یه آنباکس باحال از برند هات ویلز داشته باشیم. یه برند قدیمی و با اصالت. خودم که خیلی ذوق این آنباکس رو دارم. امیدوارم که شما هم در کنار من لذت ببرید، چون کلا قراره که با هم حسابی خوش بگذرونیم. البته باید بگم که بعد این آنباکس هم میخوام یه کار بالاتر و جذابتر بکنم و اونم در آوردن چند تا از ماشینای هات ویلز از تو جعبه‌هاشون و چیدن اونا داخل این شلف هستش. قبل باز کردنش بریم ببینیم که روی جعبه چی داریم. من خودم هر وقت یه چیزی رو میخرم دوست دارم که قبل باز کردنش کاملا عکس و نوشته رو جعبه رو بخونم و ببینم که چی نوشته. بعد میرم سراغ اصل داستان. حالا نمیدونم شما هم مثل من همچین اخلاقی دارید یا نه. خب همونطور که از روی عکس جعبه مشخصه، یک دیسپلی کیس یا شلف یا باکس، حالا همه اینا رو میشه گفت، اما مهم اینه که LED داره. من خودم 70% دلیلی که اینو خریدم به خاطر این بود که داخلش نورپردازی داشت که به صورت LED کار شده بود، چون مدل‌های زیادی تو بازار هست که میتونید تهیه کنید، اما خب اکثرا یا اینجوری نورپردازی ندارن یا اگرم خودت بخوای باید داخلش LED وصل کنی یا حالا نورپردازی بکنی. بالای جعبه برند خوش رنگ هات ویلز رو داریم. البته این لوگو اصلی نیست، منظورم از نظر تم رنگیه. معمولا از این تم رنگی توی لاین های RLC یا همون رد لاین کلاب استفاده میشه. بعد پایین اشاره داره به 6 طبقه بودن این شلف و کیسه هاش که به صورت LEDه و اون پایین هم که نوشته 3 تا استیکر داره. واقعا چقدر دست و دلواز. من ترجیح میدادم که 36 تا ماشین توش بود تا 3 تا استیکر، به خاطر اینکه 36 تا ماشین البته که در مقیاس 1.64 داخل این شلف جا میشه. بله، اشاره کردن که داخلش هم ماشین نیست و در گوشه سمت راست پایین جعبه لوگو قرمز رنگ متل رو میبینید که در اصل کمپانی مادر برند هات ویلزه که من در آینده یک ویدیو کامل و مفصل در مورد برند متل درست میکنم که با هم دیگه اصلا آمارشو در بیاریم ببینیم که چی به چیه. اما پشت جعبه هم مثل روی جعبه تمام اون نوشته ها تکرار شده، از جمله لوگوی هات ویلز و باقی موارد. و اینجا اشاره کرده که این دیسپلی 6 تا طبقه داره که با LED روشن میشه، قابلیت نصب روی دیوار داره که بعد بگم من رو دیوار نمیخوام بذارمش و میخوام رو میزم قرار بدم، و LED ها با باتری کار میکنه و اینکه 36 تا ماشین در مقیاس 1.64 داخل این جعبه جا میشه. اول ویدیو هم گفتم که واقعا خیلی ذوقشو دارم، چون اولین دیسپلی کیسیه که خریدم و میخوام ازش تو دکور اتاقم استفاده کنم. فکر کنم که تو خیلی از ویدیوها به عنوان بک‌گراند باشه و من ازش استفاده بکنم. و اینکه خیلی دوست دارم ببینم که در نهایت که ماشینا داخلش چیده میشه چه نما و ویویی به ما میده. اگر بخوام در نگاه اول بگم خوبه ولی عالی نیست. به نظرم باید یکم بیشتر آنباکسش کنم تا معلوم بشه. منظورم کندن چسبای روی ترقشه که برای جلوگیری از خط و خش روش چسبوندن. از نظر کیفیت متریال استفاده شده تو ساختش باید بگم که پلاستیک خشک کاملا و خیلی چیز با کیفیتی نیست. و از این بغل هم که میبینید قسمتیه که حالا اون سیم کشی LED ها قرار داره، پایین هم جای باتریایی که باهاش قراره LED ها روشن بشه و اون پایین هم که یه دکمه آن و آف داره برای خاموش روشن کردن چراغش. پشت شلفمون هم که 4 تا جای آویز داره که من ازش استفاده نمیخوام بکنم. این همون 3 تا استیکریه که مثلا خیلی خفن بود. البته شوخی میکنم، 3 تا استیکر معمولیه که از 3 تا تم رنگی مختلف لوگوی هات ویلز استفاده کرده. روی برچسبی که اینجا چسبیده شده نحوه درآوردن این طرق‌ها و کندن
اون پلاستیک مات روش که در اصل برای محافظت از تلق استفاده شده بود و توضیح داده. خب این درها قراره که تلق‌های شفاف باشن. یه نکته‌ای که باید بگم اینه که در انتهای این تلق‌ها که به عنوان در ازش استفاده میشه دور استاپر گذاشتم تا موقعی که شلف روی دیوار قرار داره این درها در نیاد تا آخر و بخواد رو زمین بیفته یا آسیب ببینه. و همونجور هم که میبینید اینجا من تلق‌ها رو چجوری از جاش در آوردم برای اینکه بتونم اون کاور روشو بکنم. بالاخره موفق شدم کاور روی تلق‌ها رو بکنم. البته خیلی جای دست روشون میمونه که این طبیعیه و به خاطر همین قبل از اینکه دوباره فیکسشون کنم سر جای خودش با دستمال تمیزشون میکنم. خب قبل از انداختن درهاش سر جای خودش یکم بریم داخلش رو بررسی کنیم ببینیم که چی به چیه. خب یه لوگو بزرگ هات ویلز داخلش هک شده و روی طبقات یه سری شیارهایی وجود داره برای اینکه ماشینا داخل این طبقات حرکت نکنن. حالا موقعی که ممکنه یکی این شلف رو بخواد جابجا کنه ماشینا توشه ماشینا حرکت نکنن. و همینطور که میبینید LED ها هم زیر طبقات چسبونده شدن. کلاً فکر میکردم که یه مقدار با کیفیت تر باشه. پلاستیکش خیلی پلاستیک معمولی تریه. همونطور که روی جعبه‌ش هم اشاره کرده بود قراره با 3 تا باتری قلمی چراغ‌ها روشن بشه. بریم که چراغ روشنش رو داشته باشیم. خب به نظرم جلوش انقدر خوب و قشنگه که اصلا اون قرایی که بابت کیفیت حالا متریالش زدم اصلا دیگه مهم نیست و به چشم نمیاد. به نظرم خیلی قشنگتر از اون چیزی بود که فکر میکردم. اینم از چراغ روشن شلفمون تو حالتی که درا رو سر جای خودشون قرار دادیم و این تلقای شفاف روش واقعا جلوه بهتری داد. به نظرم خیلی بهتر از اونی شد که من فکرشو میکردم. نور LED هاشم فکر کنم نور یخی باشه، آبی یخی باشه. حالا اگر اشتباه میکنم حتما بریم تو کامنت ها بگید. بریم که ماشینا رو توش بچینیم. فکر کنم این قسمت جذاب ترین قسمتش باشه و اینکه با هم دیگه از چیدن ماشین تو این لذت ببریم. خب نوبتی هم که باشه نوبت آنباکس ماشینا و قرار دادنشون داخل شلفمونه. فقط یه چند تا نکته رو همین اول بگم خیلی سریع. اینکه من تو چند تا ویدیو خیلی مفصل و خیلی دقیق به نکاتی که روی این کارت‌های هات ویلز یا حتی برندهای دیگه است میپردازم. مثلا اینکه روی این کارت‌ها چه چیزایی نوشته شده، منظور از تک تک این نوشته ها چیه و حتی نوشته های پشتش رو بررسی میکنیم، چون که کلا دونستن این اطلاعات به اونایی که میخوان کالکت بکنن خیلی کمک کننده است و اینکه نکات خیلی باحالی توشه. نکته دیگه اینه که امروز تمام ماشینایی که میخوام آنباکس بکنم از سری منلاین هات ویلز هستش. هات ویلز کلا در تولید ماکتاش از 2 مدل لایسنس دار و خیالی استفاده میکنه. حالا معمولا اونایی که خیالیه رو میگن فانتزی کاستینگ و ماشینایی هم که لایسنس داره رو میگن لایسنس مدلز. من تو آنباکس هر کدوم از مدل‌ها سعی میکنم که به این نکات اشاره بکنم تا اینکه شما هم بدونید کدوم مدل‌ها فانتزی هستن و کدوم مدل لایسنس دار. مدل اولی که اینجا داریم زیرش نوشته رودستر. خب از همون اسمش معلومه که این یک مدل خیالی یا فانتزی است، خاطر همون 3 تا آری که اولش نوشته. ماشین 2 درب اسپورت رنگ سبز با نوارای سفید و چاپ شماره و یه سری لوگو در کنارش. ماشین کروکه
که فکر کنم یک الهامی از جگوار دی تایپ باشه. من که مدلش رو دیدم اما اول گفتم شبیه جگوار دی تایپه. ماشین بعدی که برام باکس داریم اسمش ترافنیتوره، از سری ایکس ریسر هات ویلز. رنگش که یک سبز رنگ با بدنه شیشه‌ای یا ترانسپرنت، همون چاپ ایکس ریسر هم روش داره. کاملا مشخصه دیگه از سری فانتزی هات ویلز، ولی من احساس میکنم که یه مقدار الهام گرفته شده از مثلا سری F150 شولت یا حتی سیلورادو میتونه باشه. خب ماشین بعدی که اینجا داریم کیا کاستوم EV6 هستش با رنگ بنفش تیره. خب کمپانی کیا رو که دیگه هممون میشناسیم، کلی از مدلش داخل ایران هم هست. این یک مدل برقی هست. خب نشونش همون EV که اونجا نوشته نشون دهنده برقی بودنشه و زیر مجموعه الکتریک ویکله. کاملا اسپورت شده است، یعنی مودیفای شده با یک کیت بدنه و اسپویلر پشتش و یک کاهش ارتفاع جذاب. اینم خیلی مدل باحالیه، من چاپ روشو دوست دارم. مدل بعدی یک فورد جی تی هستش، یک سوپر اسپورت آمریکایی. تقریبا میشه گفتش که گرونترین مدل فورد محسوب میشه، فوق‌العاده پرطرفدار. این مدل میشه گفتش که کاملا مودیفای شده، اسپورت شده برای مسابقات با یک رنگ سفید و خطوط قرمز و لوگو اورلا اگزاست که روش چاپ شده. خب ماشین بعدی ماشین به اسم لیل رور، یه ماشین فانتزی اما الهام گرفته شده از مینی کوپر سال 2003. یک طراحی آفرود و مودیفای شده برای سافاری. لاستیکاشو تغییر دادن، پروژکتور گذاشتن و حالا اون برچسب رو بدنه و رنگ قرمز. مدل بعدی که من خیلی دوستش دارم آودی آوانتا آرستو به رنگ سفید برای سال 1994. یک مدل واقعی و لایسنس دار، یک استیشن واگن اسپورت، همکاری آودی با پورشه و رنگ سفید با جزئیات خوب از جمله چراغ و جلو پنجره. مدل بعدی یک مدل فانتزی به اسم ریونجر استی که البته الهام گرفته شده از ماشین‌های آمریکایی و ماسل کار هستش. خب گلگیراش یه مقدار پهن کردن، خط و خطوط تیز و تهاجمی بهش اضافه کردن که یه مقدار حالت اسپورت‌تر تهاجمی تر بگیره و رنگ آبی متالیک با خطوط مشکی روش که خیلی جذاب شده. جزئیات خوبی هم داره. مدل بعدی به اسم فورد مدل ای کاستوم برای سال 1931. این یک مدل فانتزی هست، البته که الهام گرفته شده از یک مدل واقعی از ماشین‌های کلاسیک فورد محسوب میشه و یک سری تغییرات دادن برای اینکه نشون بدن مثلا ماشین آفرود شده. حالا اون رنگ قرمز جذابش و بدنش که مثلا انگار زنگ زده یا گلی هست و جزئیات خوبی که داره. ماشین بعدی فورد موستانگ فانی کار برای سال 1971 است. یکی از مدل‌های مشهور هات ویلز که البته لایسنس دار هست و از روی یکی از نسخه‌های واقعی فورد موستانگ الهام گرفته شده. البته برای اینکه مخصوص درگ بشه یه سری تغییرات روش اجرا کردن، از جمله بدنه کشیده تر و بدنه سبکتر و لاستیک‌های عقب بزرگتر و پهن‌تر که برای درگ مناسب باشه. یک رنگ قرمز جذاب با طرح‌های چاپ شده روش و خطوط سفید و البته زیر کاملا کرومی و رینگ‌های طلایی رنگش.
من معمولا موقع خرید ماشینایی که زیرشون کرومیه رو بیشتر دوست دارم و وقتی که این ماشینا رو میبینم بدون استثنا میرم سراغ این ماشینا. تفاوتش رو ببینید با ماشین‌های معمولی تر که حالا زیرشون مشکیه یا رنگ‌های خیلی ساده تریه، کروما معمولا جذاب ترن واقعا. ماشین بعدی یک شوی C10 برای سال 1967، یک وانت کلاسیک از شورولت که تغییر داده شده دوباره و یک نسخه فانتزی اما الهام گرفته شده از این ماشین هستش که برای به اصطلاح لو رایدر طراحی شده و ارتفاعش آوردن پایین‌تر، حالا یه سری رینگ لاستیک اسپورت تایی روش انداختن و یک چاپ گرافیک جذابی روش داره با اون رنگ مشکی قشنگش که واقعا خیلی جذاب شده. البته هالتویز این مدل رو در رنگ‌های دیگه هم تولید کرده. ماشین بعدی لندروور سری 2 که ما اینو به اسم دیفندر میشناسیم که بین سالهای 50 تا 70 میلادی تولید میشد. من خودم تو نسخه هایی که داخل ایران هست هیچ وقت نسخه بدون سقفش رو ندیدم و معمولا همشون سقفدار بودن یا اصلا SUV کامل بودن. یه رنگ آبی جذابی واسه هاتویز در نظر گرفته، تخت شنایی که روش گذاشته. البته که تو مدل های واقعی معمولا رنگ های ساده تری برای این ماشین استفاده میشد. ماشین بعدی فیات 500 ای، یک مدل تمام برقی که البته مدل بنزینیش هم هست، یک مدل لایسنس دار و کاملا واقعی هستش. یک رنگ آبی جذاب با طرح چاپ شده روش و رینگ های طلایی یا نارنجی کرومی. ماشین بعدی شوی شبت برای سال 1976 هستش که از یک مدل واقعی الهام گرفته شده و اگه دقت کنید استایل درگی داره و برای مسابقات درگی دوباره مودیفای شده، مثلا لاستیک‌های عقب پهن‌تر و یک رنگ زرد جذاب، چاپ هایی که روی بدنش انجام شده. باید بگم که این مدل از اون مدلایی که هاتویز از سال 2013 تو رنگ های متفاوت تولید کردتش. مدل بعدی شوی بلیزر کاستوم برای سال 1975 هستش که یک وانت SUV یا پیکاپ که ارتفاعش بیشتر شده. این هم از اون مدل هاست که ما تو ایران داشتیم. البته باز مطمئن نیستم که به این صورت به حالت پیکاپ یا حالا بدون سقفش بوده باشه. این ماشین یک ماشین لایسنس داره و الهام گرفته شده از بلیزر K5 هستش. زیر این مدل کاملا کروم کار شده با یک جزئیات خیلی خوب، جزئیاتی مثل دیفرانسیل، سیستم تعلیق و بخشایی از موتور. من که همیشه گفتم اینایی که زیرشون کرومه رو خیلی بیشتر دوست دارم. یک رنگ مشکی باحال داره و یک نوار قرمز رنگی که دورش کار شده. اما مدل بعدی که میخوایم آنباکس کنیم BMW 2002 هستش که میدونم برای ما ایرانی‌ها خیلی خاطره انگیزه. این ماشین در بین سالهای 60 تا 70 میلادی تولید میشد و این مدلی که میبینید مدل کوپه یا دو دربشه. واقعا الان دیگه این ماشین کلکسیونی شده و کلاسیک حساب میشه. این رنگ هم که میبینید یک رنگ زرد و اون سه رنگی که معمولا BMW برای سری M خودش استفاده میکنه روش چاپ شده. واقعا ماشین دوست داشتنیه. مدل بعدی شوی کاستوم 1953، یعنی الهام گرفته شده از روی مدل واقعی شورولت بل ایر 1953. منظور از اون کاستوم یعنی همون الهام گرفته شده از یه مدل واقعی. یک رنگ فکر کنم تقریبا فیروزه‌ای میشه بهش گفت یا سبز آبی، طرح جذاب و کاپوت شیشه‌ای که کاملا از توش جزئیات موتور مشخصه و خیلی جذابه. خب ماشین بعدی کوپرا ایریسر که یک نسخه کاملا برقی و مسابقه‌ای از مدل لئون کوپرا هستش. کوپرا زیر برند سئات اسپانیا محسوب میشه، یعنی از سری پریمیوم این
برند هست و این مدل یک مدل کاملا مودیفای شده و اسپورت برای سری مسابقات ایریسر. یک رنگ بنفش با خط و خطوط فسفوری روش که خیلی قشنگ شده. آنباکس بعدی آنباکس مازدا MX-5 یا میاتا برای سال 1991 هستش که یک ماشین کروک یا رودستر محسوب میشه. فکر کنم که این نسل یک هست و همونجور که میبینید توی یک رنگ زرد و طرحهای مشکی که روش چاپ شده تولید شده و جزئیات خوبی هم داره. ماشین بعدی هوندا سیویک EF 1990، یک هاچبک اسپورت که برای ما ایرانی‌ها باز خیلی جذابه، خیلی دوست داشتنیه چون داخل ایران هم داریم از این مدل. البته این نسل نیست، این مدلی که میبینید از نسل 4 سیویکه و معمولا مدلایی که تو ایران هست بیشتر صندوق داره تا هاچبک. البته هاچبک هاشم من دیدم اما این نسل نیستش. همونطور که میبینید با رنگ آبی و چاپ ویتک و جزئیات خوبی این مدل تولید شده. ماشین بعدی داتسون سانیتراک برای سال 1975 مدل B120. این ماشین یک وانت سبک حساب میشه و همونجور که میدونید داتسون زیر برند کمپانی نیسان هست و یک ماشین ژاپنیه. داتسون هم از اون مدلایی بود که ما داخل ایران داشتیم و البته که باز من مدل سواریشو بیشتر دیده بودم تا مدل وانتش. اگر که وانتش هم بوده دوست دارم که به من تو کامنت ها بگید. و این مدل هم یک مدل واقعی هستش، یعنی لایسنس داره. یک رنگی داره که واقعا نمیدونم چه رنگی هست. جزئیاتی که در قسمت بار وانت هست و نوشته داتسون که روی اون چاپ شده و جزئیات چراغ‌ها و باقی قسمت‌ها. مدل بعدی سایبر کواد یا همون موتور چهارچرخ هستش. باید بگم که هات ویلز غیر از ماکت ماشین ماکت موتور هم تولید میکنه. این مدل در سال 2019 همراه با سایبر تراک معرفی شد و یک طرح مفهومی یا کانسپته. البته که برای کودکان تولید کردن اما برای بزرگسالان هنوز به تولید انبوه نرسیده. همونطور که میبینید در رنگ مشکی و طلایی تولید شده، ظاهر خیلی جذابی داره. میدونم که برند تسلا کلا برای ایرانیا جذابه و دوستش دارن. آنباکس بعدی یک تویوتا GR 86 که یک ماشین ژاپنی پرطرفدار دیگه توی ایرانه. از همین مدل هم میدونم که توی ایران داریم. البته این نسخه یک نسخه اسپورت شده و مودیفای شده است، یعنی از همون الهام گرفته شده از مدل اصلیه. یک رنگ نارنجی جذاب با طرحهایی که روش چاپ شده. این ماشین 2 درب یا کوپه هستش. ماشینی که میخوایم آنباکس کنیم یک مرکوری کوگر ایلیمینیتوره برای سال 1969. خب این یک ماشین آمریکایی و ماسل کار محسوب میشه و زیر برند کمپانی فورد هم هستش. اینم باید بگم که این مدل کاملا لایسنس دار و از روی یک مدل واقعی ساخته شده. همینطور که میبینید یک رنگ زیتونی متالیک و خطوط مشکی که روی سقف و کاپوت اون کشیده شده خیلی جذابش کرده. رینگ های قشنگ و زیر کاملا کرومی که من دوستش دارم. مدلی که میبینید یک شوی سیلورادو برای سال 1983 که یک شولت وانت یا تراک حساب میشه. البته این مدلی که ساخته شده نسبت به مدل واقعی که از روش الهام گرفتن یه مقدار تغییرات توش داده شده، مودیفای شده. اگر دقت کنید ارتفاعش اومده پایین تر و یه مقدار اسپورت تره. یک رنگ آبی روشن جذاب زیر کرومی و با جزئیاتی که همیشه من اشاره میکنم بهشون که گیربکس و سیستم تعلیق و بخشی از موتور و یک خطوط سفید رنگ. و اما مدل بعدی دوباره یک موتور
همونجور که بهتون گفتم هات ویلز موتور هم تولید میکنه، یک هوندا CB 750 کفه. یک موتور کلاسیک ژاپنی هستش که برای سال 1969 و موتور سنگین حساب میشه. این کفه که آخرش نوشته شده اشاره به این مدل خاصی داره که دوباره طراحی شده نسبت به مدل اصلی. خب همونجور که خودتونم میدونید هوندا رو ما تو ایران خیلی دوستش داریم، خیلی طرفدار داره. هات ویلز این مدل رو در رنگ‌های دیگه هم تولید کرده که من خودم رنگ قرمز اینم دارم. ماشین بعدی که میخوایم آنباکس کنیم یک فورد F150 SVT لایتنینگ که برای سال 1999 یه تراک یا وانت معروف آمریکایی هستش که باید بگم یک نسخه کاملا الهام گرفته شده و مشابه واقعی هست. یعنی این مدل از همون تولید کارخانه کاملا اسپورت تر از مدل واقعیشه. یک رنگ خاکی یا کرم و طرحی که رو بدنش و جزئیاتی که به خوبی روش رعایت شده، از جمله چراغ‌ها و جلو پنجره. برای پر کردن جاهای خالی باقی مونده تصمیم گرفتم که از بسته‌های میکس 5 تایی هاتویلز استفاده کنم. البته من قبلا در این جعبه رو باز کردم، آنباکس کامل حساب نمیشه. بریم ببینیم که دونه دونه چه مدلایی داخل این میکس 5 تایی هستش. خب مدل اول یک آکورا NSX برای سال 2017 هستش که یک سوپرکار ژاپنی حساب میشه، البته نسل دومی و هیبریدی. آکورا زیر برند هوندا هست و مدلی هم که اینجا داریم سفید و با جزئیات خوب. مدل بعدی یک کوروت C8R که بهتره بگم یک شولت کوروته که یک ماشین آمریکایی محبوب دیگه است. ظاهر خیلی خشن، رنگ آبی و خطوط مشکی که روی کاپوت و سقفش کشیده شده. و اما استون مارتین وینتیج GTE، یک ماشین انگلیسی و یک مدل کاملا مسابقه‌ای. همونجور که از اسمش هم مشخصه یک ماشین کاملا اسپورت با بالهای بزرگ و رنگ زرد. اما ماشین جذاب بعدی مکلارن سنا، یک ماشین انگلیسی که هایپرکار هم محسوب میشه، در رنگ مشکی یا به اصطلاح کاملا بلک اوت شده. اما آخرین ماشین از این بسته یک جگوار اف تایپ برای سال 2020 که یک ماشین انگلیسی محسوب میشه و کاملا اسپورت. یک ماشین کوپه یا دو در هستش و جزئیات خوبی در قسمت چراغ‌ها و جلو پنجره و همچنین رنگ آلبولی جذابش. اما برای 5 تا جای خالی که توی باکسمون باقی مونده تصمیم گرفتم که این دفعه از برند مچ باکس باز بکنم، آنباکس بکنم و چند تا از مدل های این برندم بهتون نشون بدم داخل این ویدیو. البته این برند هم بازی مجموعه متل هست که قرار شد بعداً توی یک ویدیو مفصل بهش بپردازیم. بریم ببینیم که چه مدلایی داره و چه جوریه. خب مدل اول یک فورد ماستنگ 1965، دوباره یک آمریکایی و مسابقه دیگه که این ماشین هم کلاسیک حساب میشه، رنگ سفید با خطوط قرمز که خیلی جذابش کرده. مدل بعدی یک شوی کاپریس برای سال 1975 که دوباره یک آمریکایی کلاسیک دیگه است. همونجور که میبینید زیر کاملا کرومی و رنگ سبز ستری خیلی جذابش کرده. باید بگم که تمام این مدل ها از سری منلاین مچ باکس هستش. مدل بعدی یک کورتیس اسپورتکار 1949 که یک ماشین فوق العاده کلاسیک آمریکایی حساب میشه، یک رنگ آلبالویی جذاب و کرومکاری دور تا دورش اونو خیلی قشنگش کرده. اطلاعات جالبی در مورد این ماشین دارم که بعداً توی یک ویدیو جدا بهش میپردازم. ماشین باحال بعدی یک شوی نووا یا همون شولت نووای خودمون برای سال 1999، یک آمریکایی کلاسیک دیگه که ما خودمون تو ایران از این مدل زیاد داشتیم. و در نهایت ماشین آخر یک شوی ال کامینو برای سال 1970 که در اصل یک شورولت
وانت و اسپورت حساب میشه. یک رنگ آبی جذاب با خطوط مشکی روش و زیر کرومی. اگر دقت کرده باشید تمام مدل‌هایی که از مچ باکس باز کردیم همشون الهام کامل گرفته بودن از مدل‌های واقعی و کاملا مشابه مدل‌های واقعی بودن. بالاخره دیسپلی کیسمون هم پر شد. الان که نگاه میکنم جالبه که اکثر مدل‌هایی که آنباکس کردیم و داخلش چیدیم آمریکایی بودن. البته اینو بگم که من به مدل آلمانی و حالا ژاپنی هم علاقه دارم و ازشون هم مدل زیادی دارم، اما خب حالا این سری اینجا اکثرا آمریکایی شد. بریم ببینیم که با در بسته چه شکلی میشه و چه نمایی بهمون میده. واقعا هر دفعه که رفتیم جلوتر و هر قسمتش که تکمیل‌تر شد خیلی بهتر از اونی شد که من فکر میکردم. امیدوارم که شما هم مثل من از آنباکس این دیسپلی کیس و چیدن ماشین داخلش لذت برده باشین. قراره که تو این کانال از این کار باحال بیشتر بکنیم، آنباکس بهتر و خفن‌تری داشته باشیم. هر جای کارم اگر کم و کسری داشت دوست دارم که به من تو کامنت ها حتما بگید. من دفعه اولمه، قبلا هم گفتم خیلی مسلط نیستم، کم کم سعی میکنم که کارمو بهتر بکنم. پیشنهادم اینه برای اینکه بدونید قراره تو این کانال چه چیزایی ببینید حتما ویدیو اول منو نگاه کنید. خیلی مخلصتونم، میبینمتون.